یعنی دمی مشکل را واپس رسیده درو واپسیه طرف خانه رایی استه این دو رفیقای مو از اینجا درو اینا سوچ کنن که مو چینم نبال شونی واپسی زیرا یه مورای مشکل استه این ایلا با ببخت رزا بچکی چام هم ده ده قرخی کو بال شدن وقت بوزای کوی وری ایلا با مورن ولا با ماین ما ایلا به در راستم رفیقای مو ولا به در رای این درو بال مشازو مشکل جای و بچکی چا شما هم را گم کدین ها ولا برانیه یار یعنی بچکی چام را گم کده وون از اونجی بوری نون درو ونو دو رفیق از موراییه یعنی بچکی چام ده یعنی اینا را گم کده ولا برایی بود ولا با کی رایه یار ها نینا منجی وانا از اونجی بوری نونه دیگه ساعتی های خوم کوی کولا وانا از اونجی بورین وانا را ای رزا بچه هم ده ای به بختم را گم کده یه نمزنجی قرقی کو بورین دیگه وانو دو نفری دیگه را دیگه فالو کنین بچای رزا پایش تو بو کتوخ جلدی بقدی بوزی کوی وری بال شدن اونا پیش و بچه ایلا بنایو رانیه اولا بسایا کایستا رانیه اولا بنارین اونجا را گمونین بس هم قد سرپایی هم دن ببختاین قد سرپایی کو هم دن
वो बच्चा बाल नरीनू लबरानी है यार वो नु बच्चा रमुगम उना सीधा सीधा बाल रही हैं बस बेराई रही हैं बेबख्ता اون از بیرایی رهیه یا گبرید گوش نمونه ماشاءالله بقدی بوزایی کویی وری رهیه اون ماشاءالله سنکویگم چی خنده رهیه اون رفتن یار ماشاءالله اون یک دنه دیگه شی از بال آمد از دیگه لب آمد اون یک دنه دیگه شی بوزی کویی وری ببخت نایش اینجی شش دودنش اون یک دنه دیگه از اون لب آمد کوی منور مگو سجاد کجاست تو نام ازویش سجاده مشکل را بال شدن کرایت نیه اون دودن دیگه شم در اوماین ازوله با از قرخ جاگه هماین پاک پروردگار اینار دیگه حفاظت کنه بچاو کنن ببخته خامخا قدی کو ټکر میگرایی ریزه ریزه بچه چندنیش توخ کدم سرپایی پوشیده دو سه دنیشی قد سرپایی هم دن این از اینج تموشن و نور مگازین جی نیو ایرا مشکله ببختاین اون از اونجی تاموشه کنکی تا شده رهیین بخت بیسر و بچه گا گوشم نمونه هرچی گفتم نرینو لبا بازم رفتن
اون رفیقای از مو رفت تیر شد حالی من برم دیگه ویدیو رو بند منم مورم دیگه اونو بچه هم اونجا ششتن چکانه خونجی جور کردن ریزه ریزه بچه فیلال خدا پیشم دیگه مولا مدد